خب آماده میشیم بریم برای مکس مانده. چیه؟ چی شده؟ اوه. خبر فوری که همین الان همکارانم به دست من رسوندن اینه که آقای جاستین ترودو برای انتخابات 28 آوریل 2025 اعلام آمادگی کرده. ایشون این دفعه به عنوان کاندیدای مستقل شرکت خواهد کرد. My friends, as you all know, I'm a fighter. Every bone in my body has always told me to fight because I care deeply about Canadians. I care deeply about this country, and I will always be motivated by what is in the best interest of Canadians. همونجوری که دیدید ایشون در کنفرانس خبری گفتن که من یک جنگجو هستم. همونطوری که میدونید تمام گوشت و استخوان و رگ و ریشه من جنگجو هست و باز هم برای انتخابات آوریل 2025 اعلام آمادگی کردن. پس با هم دیگه بریم مکس مانده دوشنبه اول آوریل 2025 رو با هم دیگه ببینیم. آقا ریلکس تر. هول نکنید. دروغ اول آوریل بود یا همون دروغ 13 خودمون بود. اگه برنامه ما رو تا الان ندیدیم، ما در این برنامه هفته به هفته دوشنبه ها یه برنامه داریم که در مورد سیاست کانادا، بازار مسکن کانادا و جرم و جنایت در کانادا صحبت میکنیم. برنامه ما اسمش مکس مانده هست. اگر تا به حال عضو کانال ما نشدین لطفاً برید اون سابسکرایب و فشار بدین و اون زنگوله رو هم کنارش بزنید که نفر اولی باشید که برنامه‌های ما رو هر دوشنبه می‌بینید. در سال گذشته روز اول آپریل ما گفتیم که آقای جاستین ترودو استعفا داد. این دروغ اول آوریل سال گذشته بود یا دروغ 13 سال گذشتهمون بود که آقای جاستین ترودو استعفا داد که عملاً دیدیم بعد از 10 ماه این اتفاق افتاد. اون زمان هم خیلی‌ها گفتن آقا تو دروغ پراکنی می‌کنی، استعفا نداده و اینا. اینه که مجبور شدیم تو این برنامه بگیم که بابا این دروغ اول آوریل بود و خیلی جدیش نگیرید. تازه دوشنبه هم اول آوریل نیست، سه‌شنبه اول آوریله. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنیم خودم معرفی میکنم. من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا. در خدمتتون هستم با مکس مانده 31 مارچ 2025. امروز سه تا موضوع رو طبق معمول می‌خوایم صحبت کنیم. موضوع اولمون انتخابات دولت فدرال. در سطح دولت فدرال بین آقای مارک کارنی و پیر پالیف، دو حزبی که خیلی طرفدار دارن، حزب محافظه‌کار و حزب لیبرال. موضوع دوممون در مورد مسکنه و موضوع سوممون هم دوباره در مورد جرم و جنایت و برنامه در شهر. خب طبق آخرین نظرسنجی ها از شرکت ایپسوس که شرکت بسیار معتبریه که یکی دوستان من اتفاقا توش قبلا کار میکرده و اون خیلی اطلاعات داخلی از اون شرکت به من داده بود که شرکت بسیار معتبریه، ایپسوس اعلام کرده در آخرین نظرسنجی ها که حدود 2% لیبرال ها یعنی آقای مارک کارنی جلوتر از آقای پیر پالیف است. البته این دو حزب معروف کانادا هستن که با همدیگه همیشه رقابت داشتن و الان در این دوره انتخابات چپ و راست دارن همدیگه رو میکوبن تا خودشون رو در حقیقت بزرگتر و بهتر جلوه بدن. حالا ببینیم که آقای مارک کارنی چی گفت در هفته گذشته، آقای پیر پالیف چی گفت و سیاستاشون چجوری هست. هفته گذشته آقای مارک کارنی تلفنی بالاخره با آقای ترامپ تماس گرفت. همونجوری که میدونیم بعد از اینکه آقای ترودو استعفا داد و از نخست وزیری کانادا کنار رفت، آقای مارک کارنی جانشین ایشون شد، آقای ترامپ دیگه دست برداشت. دیگه صحبتی از ایالت 51 نمیکنه، صحبتی از فرماندار که با آقای ترودو میگفت فرماندار ترودو، دیگه صحبتی از فرماندار بودن نخست وزیر کانادا نمیکنه و یه خورده با احترام داره با کانادا صحبت میکنه. حالا برای اولین بار دیروز ساعت 10 صبح با هم دیگه تلفنی صحبت کردن. دیروز نه، یعنی چند روز پیش که شما دارید این برنامه رو میبینید، چند روز پیش با هم دیگه تلفنی صحبت کردن و آقای ترامپ گفتش که در این صحبت ها من به ایشون گفتم که آره با هم دیگه میتونیم رابطه بهتری داشته باشیم وقتی که شما انتخاب شدید. We had a very good conversation. Mark called me today at 10 o'clock. We put out a statement. We had a very, very good talk. He's going through an election now, and we'll see what happens. But we had a very good talk, the Prime Minister and myself, and I think things are going to work out very well between Canada and the United States. Yeah. یعنی یه جورایی انگار که
آقای ترامپ داره به آقای کارنی میگه که تو داری انتخاب میشی. به نظر آقای ترامپ آقای کارنی داره انتخاب میشه به عنوان نخست وزیر و گفت صحبت‌های بیشتر رو به تعویق میندازیم تا آقای مارک کارنی به عنوان نخست وزیر دائم انتخاب بشه. یه جورایی انگار آقای ترامپ میدونه که ایشون قرار انتخاب بشه. البته با اومدن آقای ترامپ رأی حزب لیبرال از 18% همونجوری که میبینیم داره به 38% میرسه. تقریبا بیش از 2 برابر شد. یعنی اومدن آقای ترامپ خیلی به حزب لیبرال و مخصوصا با آقای مارک کارنی کمک کرد که رأیش رو بین عموم مردم بالا بیاره. از اون طرف آقای پیر پالیو همچنان بر صحبت‌هایی که قبل از اومدن آقای کارنی تاکید میکرد تاکید داره میکنه، میگه که مالیات کربن رو برمیدارم، مهاجرت رو کنترل شده میکنم، به کسانی که پزشکان و دندان پزشکانی که از کشورهایی که دیگه میان در عرض 6 ماه مدرک میدم که بتونن برن اینجا بیمارستان ها و در حقیقت کلینیک ها کار کنن. We need to unlock the potential of our many currently unlicensed doctors and nurses. We have 32,000 immigrant nurses and 20,000 immigrant doctors who cannot work in their profession simply because there is no path to prove their qualifications. When I got my eye surgery done, there's a technician who actually works as an eye surgeon in Dubai. He commutes to Abu Dhabi and does surgeries there, but in Canada we only allow him to be a technician. Then I found out there were 4 others like him in the same clinic. So apparently operating on Emirati eyeballs are different than operating on Canadian eyeballs and get working. In Toronto, they say if you have a heart attack, don't call 911. Call an Uber because the driver is probably a doctor. Crazy, eh? So what's the solution? We know the solution. We did it back in 1952. We started something that's still here today. It's called the Red Seal. It's a certification for the trades. Why don't we create a national blue seal for the professions? So در مورد مالیات بحث میکنن. آقای کارنی گفت 1.5% مالیات ها رو میارم پایین. آقای پیر پالیو گفت من 15% میارم پایین. When's the last time you remember both leading parties in a Canadian election coming out with day one promises that sounded so similar? Today I'm proposing a middle-class tax cut to help all working Canadians get ahead. today I'm announcing that Canada First Conservatives will cut income taxes by 15% for the average worker. خلاصه جنگ و جدال بین این دوتا حزب همچنان برقراره و ما باید ببینیم که نتیجه آینده و نتیجه انتخابات چه خواهد شد. یه سری مخالفین آقای کارنی میگن که نظرسنجی ها خیلی معتبر نیست، چون همون موقع هم مثل امریکا که خانم کامالا هریس تازه اومد و نظرسنجی ها نشون داد که ایشون خیلی رأی بالایی دارن، به تدریج شروع کرد افول کردن. وقتی رفتن توی مناظره ها به تدریج رأی خانم کامالا هریس کم شد و در نتیجه آقای ترامپ انتخاب شد. اینجا هم همینطوره. معتقدن که اگر که آقای کارنی بیاد و در مناظره های تلویزیونی شرکت کنه، دستش در حقیقت رو میشه، تازه اعتقاداتش رو میشه، چون ایشون سابقه سیاستمداری نداره و هیچ کس عملاً ایشون رو نمیشناسه. ایشون بانکدار، تحصیلات خیلی خوبی توی اقتصاد داره ولی هیچ تجربه سیاسی نداره و خیلی اینا منتظرن که در مناظرات تلویزیونی در حقیقت آقای مارک کارنی رو ببرن و رأیشون رو بالا بیارن. حالا اتفاق دیگه‌ای که افتاده، آقای مارک کارنی زبان فرانسهش خیلی خوب نیست. توی مناظره‌های فرانسه‌ای که مناظرهایی که در حزب لیبرال داشت، در انتخابات حزب لیبرال و به زبان فرانسه بود، چند بار اونجا گیر کرد. یه بارم اشتباهی یه چیزی گفته بود که بعداً اصلاح کردن. Yeah, Arda, the big question going into this was, is Mark Carney able to debate in French? Can he hold his own? And he stumbled last night in one of the most prolific ways possible. If you could write up a mistake as bad as it could possibly be, it's likely what happened. Last night, when Mark Carney was trying to say on stage that all 4 candidates are in agreement in their position with regards to Hamas, he ended up saying he agrees with Hamas and then called for a 2-state solution. Now, Chrystia Freeland very quickly jumped in to clarify that the Liberal candidates do not support Hamas.
Nous sommes d'accord avec Hamas, nous sommes d'accord avec une tous. Nous ne sommes pas d'accord avec Hamas. Mais concernant Hamas, oui. Contre Hamas. Et pour une solution à deux États. Mais ça doit être un État palestinien viable et libre qui existe côte à côte avec un État Israël qui existe dans la paix et la sécurité. Je vous aime. جوزم ها Je vous aime. جوزم نفستون تو سینه حبس کنید. لباتون رو قنچه بفهمید. بدمید بیرون. جوزم خوب بود؟ لهجه‌تون فاجعه است ولی مفهوم کلمه رو میرسونه. میخوام این همچین حق مطلب ادا میکنه یا نه؟ ولی در مقابل آقای پیر پالیف زبان فرانسهش خیلی خوبه و اینا خیلی سعی میکنن که رأی قسمت در حقیقت شرق کانادا یعنی استان کبک رو به دست بیارن. استان کبک جنرالی استان لیبرالی هستش از نظر تفکرات و غرب کانادا و مرکز کاناداست که خیلی در حقیقت دست راستی هستن. حالا آقای پالیف خیلی داره سعی میکنه که ایشون رو به مناظره زبان فرانسه ببره و یه جورایی به قول خودمون اونجا فتیله پیش کنه ایشون رو و ایشون هم زد زیرش گفت کمپین ما پول نداره که بده برای مناظره زبان فرانسه و در نتیجه ما فقط به زبان انگلیسی مناظره خواهیم کرد که آقای پیر پالیف اومده گفته کل هزینه های شما اونجا $75,000 من هزینه هاتون رو میدم شما تشریف بیارین اونجا با هم دیگه مناظره کنیم. Well, his excuses are changing from day to day. Mark Carney says he doesn't want to debate because there's a fee. Well, I'll pay the fee. حالا ببینیم در هفته‌های آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. قبل از اینکه بریم قسمت دوم برنامه رو ببینیم یه نکته دیگر هم بهتون بگم. آقای داکفورد در استان اونتاریو گفت برای من مهم نیست کدوم نخست وزیر از کدوم حزبیان رو کار هدف من در حقیقت پروتکت کردن هدف من محافظت کردن از مردم استان خودمه و با هر نخست وزیری هر جوری شده کار خواهم کرد. And as a very brief follow-up, sir, will you be helping Mr. Poilievre in the election starting next week? I'm not going to help anyone. That's not my job. My job is to keep Ontario moving forward, to make sure that our agenda moves forward. We were very fortunate to get a mandate from the people, and we're going to move on that mandate. And like I've proven for the last close to 8 years I've been in government that I'll work with anyone. I don't care if it's an orange party, red party, blue party, purple party, green party, any party. I'll work with them as long as it's in the best interest of Ontario. ببینید طیف‌های سیاسی کانادا اگر که کانزرواتیوها رو راست بگیریم عملاً این راست‌ها در مقابل راست‌های امریکا خیلی چپن. یعنی چی؟ یعنی راستای میانه روان. اینه که فکر نکنید که مثلا پیر پالیف کپی ترامپه. نه، پیر پالیف خیلی نرمتر از ترامپه. حتی مثلا در مورد مهاجرت اینا قوانینشون خیلی ملایمتره، تفکراتشون نسبت مهاجرین ملایمتره برای اینکه زن خودش هم مهاجره. و توی کانادا کلاً کانادا کشور لیبرالیه نسبت به امریکا و احزاب بیشتر روی سمت چپ میچرخه. یعنی راستترین حزب ما که حزب البته بجز پیپلز پارتی که یه حزب راست افراطی خیلی هم رأی نداره، فکر کنم یه دونه تو پارلمان رأی داره، بعدش که حزب کانزرواتیو هست تقریبا حزب میانه روه. در سطح استانی که میرسیم حزب کانزرواتیو استانی یعنی آقای داکفورد عملا یه حزب لیبرال وسط وایساده بین لیبرال و راست داره کار میکنه، خیلی کانزرواتیو نیست. و کانزرواتیوهای ما لیبرال‌های ما یعنی آقای حزب زمانی که آقای ترودو بودش خیلی چپ افراطی شد. NDP هم که دیگه اصلا اونا رگه‌های سوسیالیستی و کمونیستی و اینا توش دارن که فکر میکنن که دولت باید بیاد قیمت بذاره برای سیب و غذا و اجاره و اینا رو قیمت بذاره که اونا بسیار حزبای چپگرایی هستن. اینه که وقتی مقایسه میکنین اینا رو یه ناچ اینو باید کمتر کنین. یعنی اگر که راست رو دارین نگاه میکنین کانزرواتیو رو نگاه میکنین عین ترامپ نیست، 1 درجه 2 درجه ملایمتر از ترامپه. اگر دارین آقای کارنی رو دارین نگاه میکنین با رقیب در حقیقت مشابهش در امریکا 1-2 درجه هم باید اینا رو لفتر بذارین توی داستان. اینه که امیدوارم این اطلاعات بهتون کمک کنه توی رأی دادنتون تو انتخابات آتیتون. برین حتما تحقیق کنین در مورد
اینکه کدوم کاندید چه کاری میخواد بکنه رو تحقیق کنیم. من خودم از آقای کارنی واقعا چیز زیادی نشنیدم. تنها چیزی که از آقای کارنی میشنوم جنگ با آقای ترامپ و این جنگ با آقای ترامپ عملا رأی ایشون رو بالا آورد و به ایشون کمک کرد که رأیش رو ببره بالا توی نظرسنجی. یا به غیر از اون هیچ چیز خاصی از آقای کارنی من نمیبینم، ولی از آقای پیر پالیو در مورد مهاجرت میبینیم، در مورد خونه سازی میبینیم، در مورد مالیات ها داریم میبینیم، کم کردن مالیات روی خونه ها، ساخت خونه ها، راحت کردن خونه ها، تشویق شهرداری ها به صدور مجوزهای بیشتر برای ساخت خونه و مسائل اساسی که ما قبل از آقای ترامپ داشتیم رو هدف قرار میده. در صورتی آقای کارنی فقط ترامپ رو علم کرده این وسط و با در حقیقت مهره ترامپ داره رأی خودش رو بالا میاره. حالا ببینیم که مردم کانادا چی رأی میدن. در قسمت دوم برنامه قبل از اینکه بریم در مورد مسکن و وام مسکن صحبت کنیم، میخوام یه تور کوچیکی از این خونه بسیار زیبایی که من توش نشستم رو بهتون نشون بدم. این خونه یه تانهاسیه که در شهر آرورا قرار داره، نزدیک به مدارس، نزدیک به سوپرمارکت، واکینگ دیستنس به همه امکاناتی که برای یک خانواده لازم هست. بیسمنت فینیش داره به یه دونه حیاط بسیار زیبا و پشت به روینه و فضای بسیار زیبایی رو توی بکیاردش داره. این تانهاوس بسیار زیباست. 3 تا اتاق خواب داره، 3 تا سرویس بهداشتی داره، یه اتاق خواب هم در بیسمنتش داره و زمینش هست 30/90 و در یکی از محلهای بسیار خوب آرورا قرار داره. اینه که اگه میخواین خونه بفروشین یا میخواین خونه بخرین یا وام مسکن بگیرین، میتونین با شماره 416 880 6834 که روی صفحه هستش با من تماس بگیرید یا برین وبسایت meetmax.ca سر اون ساعتی که خودتون وقت دارید و تایمتون بهتون اجازه میده 1 ساعت وقت مشاوره رایگان خرید، فروش، وام و اجاره مسکن با من به صورت رایگان، حضوری یا آنلاین بوک کنید. خب در مورد بازار مسکن و بازار مورگیج، در مورد بازار مسکن ماه مارس یا در حقیقت ماه مارچ معمولا ماه خیلی شلوغی برای ریل استیت بود در کانادا. در 20 سال گذشته به غیر از کووید همیشه بهار که میشه، زمستون که برفا که شروع میشه آب شدن، بازار مسکن را بیفته. ولی امسال به برکت آقای ترامپ که هی هر روز تعرفه میذاره ور میداره که من دیگه کلا گیج شدم. یعنی صبح 25% میاد، بعد از اون 1.5% میره، بعد 4% میپره، بعد کلا کنسل میشه. همه رو هوا موندن که بخرن بفروشن چیکار کنن. اینه که بازار مسکن بازار بسیار ملایمی رو در ماه گذشته عملا تا فردا که اول آوریل میشه، در ماه گذشته خیلی بازار آرومی رو تجربه کرده. در مورد وضعیت مورگیج ها همونطوری که میدونین بانک مرکزی نرخ بهره رو یه بار دیگه پایین آورد در 2 هفته گذشته و بعدش هم گفتش که اگر که آقای ترامپ نبود ما احتمالاً اون 25% هم نمی آوردیم پایین در این مقطع زمانی، ولی از ترس تهدیدات آقای ترامپ 25% آوردن پایین. امروز من یه خبری شنیدم از رام باتلر که میگفتش که احتمالاً نرخ مورگیج های فیکس بالاتر بره. حالا نمیدونم چه اتفاقی خواهد افتاد توی بازار مورگیج، ولی میگفتش که نرخ مورگیج های فیکس بالاتر خواهد رفت احتمالاً اگه این تهدیدات ادامه پیدا کنه، ولی نرخ مورگیج های وریبل داره میاد پایین. اینه که اگه میخواین وام مسکن بگیرین یا خونه‌تون رو ریفایننس کنین یا لاین اف کردیت بگیرین، لاین اف کردیت بیزنس بگیرین، بیزنس لون بگیرین، هر کار مالی که دارین میتونین با من تماس بگیرید تا با هم دیگه مشاوره کنیم ببینیم در اون مقطع زمانی که شما میخواین این کارو بکنین بهترین راه براتون چیه. اما قسمت سوم برنامه‌مون طبق معمول برنامه در شهره. این خونه انقدر بکیاردش قشنگ و زیباست که دیگه دلم نیومد براتون فیلم توش نگیرم. در نتیجه قسمت سوم برنامه رو توی این بکیارد زیبا اجرا می‌کنیم. کما اینکه هوا ابری، بارون هم داره میاد، ولی به خاطر شما حاضرم خیس بشم که این بکیارد رو ببینید. به هر صورت در هفته‌ای که گذشت پلیس یورک ریجن یه ویدیویی منتشر کرد که 4-5 نفر از این جوونا رفتن یه خونه دزدی کنن و شروع کردن با لگد در خونه رو شکوندن که با هم دیگه فیلمش رو نگاه می‌کنیم. You are currently being recorded.
من واقعا موندم که آقای کارنی چطور در مورد این اتفاقات هیچ حرفی نمیزنه. این اتفاقاتی نبود که در کانادا اتفاق بیفته که دزدا با همچین جرأتی بیان در خونه بشکنن به همین راحتی، با اینکه میدونن ویدیو داره ضبط میکنه و بیان همچین کاری بکنن. Just a few moments before I came on this stage, I met with Michelle and Ron. Their daughter Kelly was heading to work one morning when she was hit by a drunk driver. He was out on bail for the 4th time, driving a stolen car. And after the accident, he felt no remorse. He climbed out of his vehicle, went over to a gas station, and got himself a taxi. After taking this precious life, a family is shattered, friends are heartbroken, a community will never be the same. But what is so heartbreaking about these stories is how easily they can be prevented. The good news is we don't have a lot of criminals in Canada. The bad news is they are very, very productive. There is a small group of extremely prolific offenders who offend again and again and again. The story is the same in every part of the country. The most eye-popping example, though, comes from the Vancouver police, who had to arrest the same 40 offenders 6,000 times. Each offender was arrested, on average, once every 2 days for an entire year. That means that they are literally doing nothing but crime. If you had those 40 offenders in prison instead of on the streets, you'd have 6,000 fewer people hit over the head with a baseball bat, stabbed, robbed, or otherwise violated. Why is this happening? Because of the liberal catch and release, hug a thug laws, C-75, that allows offenders to get requires the accused to get, and I quote, released at the earliest opportunity under, quote, the least onerous conditions. That's right in the law. And then you have C-5, the house arrest law, which allows the most prolific offenders who have been convicted to do the sentence in the comfort of their living room. You know, imagine a car thief. He's stolen 100 cars. He gets house arrest. He gets to sit around watching Netflix or playing Grand Theft Auto. And then you have C-83, which allows the most prolific mass murderers to move out of a maximum security penitentiary into a medium security, where they have sporting activities and cooking their own meals and walking around enjoying more freedom than some of our seniors can afford to give themselves. My friends, by electing the Liberals to a 4th term after they drove up crime, it will only get worse. It's time for a change, to elect a new Conservative government who will put law-abiding Canadians first.